عنوان کتاب: کدهای خاموش کننده عشق، 5 خطای پنهان روان که ناخودآگاه صمیمیت ابدی شما را نابود می کند. نویسنده: وحید ذکاوتی. حق چاپ: www.nlpradio.org. مقدمه: اگرچه تلاش می‌کنید، می‌بخشید و می‌سازید، اما نیروی مرموز و پنهانکار دقیقاً در قلب پرحرارت‌ترین روابط شما نفوذ می‌کند و با تخریبی خاموش احساسات و پیوندهای شما را از هم می‌گسلد. شما این نیروی خاموش را نمی‌بینید، زیرا در عمیق‌ترین لایه‌های ذهن شما پنهان شده است، در همان خطاها و باورهایی که به ظاهر معصومانه اما در حقیقت کشنده هستند. اعلام می‌کنم که این کتاب کدهای بازدارنده تخریب پنهان روابط عاطفی را برای همیشه در ذهن شما خنثی خواهد کرد. ما اینجا نیستیم که سطحی ترین مشکلات را بررسی کنیم. ما آمده ایم تا عمیق ترین حقایق روانشناسی رابطه را از پرده برون افکنیم. با درک و خنثی‌سازی این 5 خطای عمیق، سطح انرژی عاطفی شما بازگشته، عمق درکتان افزایش یافته و ذهنتان برای دریافت صمیمیت ناب و پایدار آماده خواهد شد. بخش اول: حلقه تکرار رنج، کشف ریشه‌های سمی ذهنخوانی و انتظارات ناگفته. در هسته هر رابطه رنجور یک انتظار غیرواقعی و خاموش وجود دارد که به آن خطای ذهنخوانی گفته می شود. این باور عمیق که شریک عاطفی شما باید بدون کلام و بدون شفاف سازی از تمام نیازها و احساسات قلبی شما آگاه باشد، یک بمب ساعتی روانی است که توسط تفکر رمانتیک غیرواقعی تغذیه می شود. این انتظار شما را در یک پیله از سوء تفاهم و ناامیدی فرو میبرد، زیرا آنچه در ذهن شما مسلم است برای دیگری یک راز سر به مهر باقی میماند. اگرچه بیان احساسات درونی به نظر یک آسیب پذیری بزرگ می آید، اما در حقیقت بالاترین سطح قدرت و احترام به رابطه است. ولی برای آنکه بتوانیم این نفوذ را به صورت پایدار و ابدی در ذهن خود تثبیت نماییم، نیاز است که ابتدا ساختار ریشه‌ای دیگری را درک نماییم که تاکنون از دید ما پنهان مانده است. ما باید این حقیقت را بپذیریم که عدم بیان شفاف به منزله پنهان کردن یک نقشه گنج است و سپس انتظار داشته باشیم که کاوشگر به مقصد برسد. وقتی جرأت نمی کنیم نیازمان را به وضوح بگوییم، در حقیقت از ترس واکنش یا قضاوت طرف مقابل خودمان را تنبیه می کنیم. در این حالت ما نه تنها نیازمان را برآورده نمی‌کنیم، بلکه با سکوت خود فرصت ایجاد یک صمیمیت عمیق‌تر را از بین می‌بریم. ناتوانی در استفاده از عبارت من نیاز دارم باعث می شود رابطه از مسیر واقعی خود خارج شود و حس ناعادلانه ای از مورد بی‌توجهی قرار گرفتن در ذهن شما حک شود. اما تمامی این مراحل مقدمه است برای رسیدن به آن نیروی شگفت‌انگیز درونی که می تواند تمامی حسهای بد را مانند گرد و غبار از وجود شما دور کند. جرقه‌ای که تنها با فعالسازی دقیق یک فرایند ذهنی قابل دستیابی است. ریشه اصلی ناامیدی این است که شما بر اساس یک معیار نادیده قضاوت می‌شوید و هرگز نمی‌توانید آن معیار را برآورده سازید. وقتی شما با عبارت تو باید می‌دانستی به سراغ شریک عاطفی خود می‌روید، نه تنها او را سرزنش می‌کنید، بلکه مسئولیت آرامش و خوشبختی خود را نیز به گردن او انداخته‌اید. یک ذهن آموزش دیده مسئولیت احساسات خود را کاملا میپذیرد و اجازه نمیدهد که من خوبم‌های دروغین فرصت حمایت واقعی را از او سلب کند. حقیقت این است که نیازهای ناگفته شما تبدیل به بارهای پنهانی میشوند که به تدریج پایه و اساس رابطه را تخریب میسازند و آن را به یک بنای لرزان تبدیل مینمایند. با این حال حتی با بیان شفافترین نیازها، اگر ساختار مکالمه ما دارای نقص باشد، باز هم نتیجه معکوس خواهد بود. ولی آیا می دانستید که کلید خنثی‌سازی این چالش دقیقاً در تغییر تمرکز شما از شخص به مشکل پنهان شده است؟
خطای ذهنخوانی به طور مستقیم به خطای نمره شماری گره خورده است، زیرا وقتی نیازهای شما برآورده نمی شود، ذهن شروع به ثبت کردن یک بدهی عاطفی می کند و این احساس که من همیشه بیشتر مایه می گذارم شکل می گیرد. این حالت سمی شما را در یک دایره بیپایان از مقایسه و حسرت حبس می کند که انرژی شما را به سرعت تحلیل می برد. برای خارج شدن از این حلقه باید یاد بگیریم که به جای اشاره انگشت اتهام از یک عبارت جادویی استفاده کنیم که ساختار مکالمه را برای همیشه تغییر می دهد. تنها با درک عمیق این که چگونه می توانیم از من و تو به سمت ما حرکت کنیم، این تحول بزرگ امکان پذیر می شود. با این وجود، اگر نتوانیم این نیروی درونی را از زبان خود خارج کنیم، تمامی تلاش‌های ذهنی بیفایده خواهد بود. اما یک قدرت کلامی مطلق وجود دارد که میتواند هر مقاومتی را در طرف مقابل خنثی سازد. فرماندهی کلامی واقعی زمانی آغاز می شود که شما از زبان بیانگری به جای زبان سرزنش استفاده کنید. به جای تو باعث شدی من ناراحت شوم، از عبارت وقتی فلان اتفاق افتاد من احساس ناراحتی کردم و نیاز دارم این را با تو در میان بگذارم. این تغییر ظریف اما قدرتمند تمام بار گناه را از روی دوش طرف مقابل بر می دارد و او را دعوت به درک و همکاری می کند. بیان احساسات به تنهایی کافی نیست. شما باید آن را به یک درخواست مشخص و مثبت گره بزنید. مثلا لطفاً هفته آینده برای 5 دقیقه در مورد نگرانی‌های شغلیم با من صحبت کن. این ساختار دقیق ذهن را از حالت دفاعی خارج کرده و آن را به سمت عملگرایی مثبت سوق می‌دهد. ولی نفوذ کلامی بدون یک چارچوب ذهنی نوین تنها یک اقدام موقت است. برای تثبیت این فرماندهی باید ساختار ذهنی جدیدی را بنا نهیم که در بخش بعدی کاملاً مورد بررسی خواهد گرفت. بخش دوم، نبرد درونی، خنثی‌سازی کد سرزنش و ورود به قلمرو همکاری مطلق. بزرگترین خطای روانشناسی که بلافاصله صمیمیت را نابود می‌کند، خطای سرزنش است. جایی که ذهن ناخودآگاه به جای تمرکز بر راه حل به دنبال یک مقصر می‌گردد. این الگوی فکری رابطه را از یک تیم متحد به 2 نیروی متخاصم تبدیل می‌کند. لحظه‌ای که شما میگویید تقصیر تو بود، فرایند دفاع فعال می شود و هرگز به درک متقابل یا حل مسئله نمی انجامد. این چرخه مخرب تمام انرژی عاطفی شما را در یک مبارزه بی پایان هدر می دهد و حس بی‌اعتمادی را عمیق‌تر می کند. راه خروج از این نبرد پذیرش بدون قید و شرط این حقیقت است: ما یک تیم هستیم که در مقابل مشکل ایستاده‌ایم، نه در مقابل یکدیگر. ولی برای آنکه بتوانید واقعاً این حقیقت را درونی سازی کنید، باید ابتدا زبان ذهن خود را بازنویسی نمایید. زبان همکاری مطلق با تبدیل سوال چرا این کار را کردی به عبارت ما چطور میتوانیم این مسئله را حل کنیم آغاز می شود. این تغییر ساده اما انقلابی فرکانس مکالمه را از گذشته‌ای پر از اتهام به سمت آینده‌ای پر از راه حل هدایت می کند. در فرایند همکاری حتی اگر 90% اشتباه از طرف مقابل باشد، شما مسئولیت آن 10% سهم خود در ایجاد یا تداوم مشکل را میپذیرید. این پذیرش مسئولیت قدرت شما را برای نفوذ بر ذهن طرف مقابل به شدت افزایش می‌دهد و او را ترغیب می‌کند که سهم خود را نیز بپذیرد. حقیقت عمیق این که در یک رابطه عاشقانه هیچ برنده و بازنده‌ای وجود ندارد، یا هر دو برنده می‌شوید یا هر دو بازنده. اما اگر نتوانیم این حس همکاری را به یک نیروی فعال در زمان بحران تبدیل کنیم، بازگشت به الگوی سرزنش تنها یک لحظه طول می‌کشد. ولی یک متد دقیق وجود دارد که می‌تواند این همکاری را در لحظات اوج تلش نیز حفظ کند. تکنیک توقف و تنفس به شما این فرصت را می‌دهد که قبل از پرتاب اولین سنگ سرزنش، مکالمه را به سمت همکاری هدایت کنید. وقتی احساس می‌کنید غشم بالا می‌گیرد، بگویید ما باید الان متوقف شویم، چون دارم احساس می‌کنم که هدفمان را فراموش کردیم. هدف ما حل این مشکل است و نه مقصر پیدا کردن. این فرمان کلامی یک خط قرمز محترمانه ایجاد می‌کند و رابطه را از سقوط نجات می‌دهد.
این روش به شما اجازه می‌دهد که انرژی حاصل از غشم را به نیروی متمرکز بر حل مسئله تبدیل کنید. هر بار که موفق می‌شوید از سرزنش دوری کنید و به همکاری بپردازید، در واقع یک پیوند عصبی مثبت و قوی‌تر در رابطه خود ایجاد می‌نمایید. با این وجود، این تمرین‌ها بدون داشتن سوخت کافی به سرعت شما را دچار خستگی عاطفی می‌کند. اکنون باید به سراغ منبع تغذیه اصلی و انرژی پنهان ذهنمان برویم. بخش بزرگی از ناتوانی ما در همکاری به دلیل تخلیه انرژی ناشی از خاموشی عاطفی است که در بخش قبل به آن اشاره شد. هنگامی که افراد از ترس آسیب پذیری احساسات خود را پنهان می‌کنند، در واقع مخزن انرژی مشترک خود را خالی می‌کنند. این سکوت سمی‌ترین شکل نمره شماری است، زیرا فرد احساس می‌کند که او در حال جنگیدن برای رابطه است و طرف مقابل خود را کنار کشیده است. برای پر کردن مجدد این مخزن، شما باید زبان آسیب پذیری را به زبان روزمره خود تبدیل کنید و اجازه دهید شریکتان شما را در عمیق‌ترین حالات ببیند. این عمل ساده نشان دادن ضعف در واقع از بالاترین سطح اعتماد و قدرت است. این اعتماد به عنوان یک سوخت پاک امکان همکاری مطلق را فراهم می‌کند و ذهن را از ترس نبرد دور می‌سازد. ولی برای آزادسازی کامل این ذخایر عاطفی باید بدانیم که نمره شماری دقیقاً چگونه کار می‌کند و چگونه آن را برای همیشه خنثی سازیم. خطای نمره شماری یعنی مقایسه مداوم من بیشتر از تو انجام می‌دهم، ناشی از یک کمبود درونی است. این کمبود زمانی پر می شود که شما بر اساس ارزش‌های مشترک عمل کنید و نه بر اساس وظایف. یعنی اگر شما ظرف‌ها را می‌شویید، نه به این دلیل است که نوبت شماست، بلکه به این دلیل است که هر دوی شما به یک خانه تمیز ارزش می‌دهید. این تغییر دیدگاه بار سنگین بدهکار و طلبگار بودن را از روی دوش رابطه برمی‌دارد و آن را به لذت سهیم بودن در یک هدف مشترک تبدیل می‌کند. این بینش احساس همبستگی را تقویت می‌کند و رقابت را به یک همسویی هدفمند تبدیل می‌سازد. حالا که می‌دانیم چگونه همکاری کنیم و چگونه صحبت کنیم، نوبت به کشف منبع پایان نپذیر انرژی عاطفی می‌رسد که در بخش سوم منتظر شماست. بخش سوم، اقتصاد عاطفی، آزادسازی ذخایر انرژی از زندان سکوت و نمره شماری. عمده‌ترین عامل خاموشی و سردی عاطفی نه کمبود عشق، بلکه خاموشی عاطفی و خطای نمره شماری است که انرژی حیاتی رابطه را کاملا تخلیه می‌کند. خاموشی عاطفی به این معنا است که شما احساسات واقعی، رنج‌ها و نیازهای خود را از ترس قضاوت پنهان می‌کنید. این پنهانکاری عملاً درب‌های ورود به ذخایر انرژی پنهان رابطه را مسدود می‌سازد و فضایی از ابهام و سوءظن ایجاد می‌کند. شریک عاطفی شما نمی‌تواند با یک روح پنهان ارتباط برقرار کند. برای آزادسازی این انرژی باید تمرین کنید که هر روز یک عمل کوچک آسیب‌پذیری را انجام دهید. یک واقعیت کوچک از درون خود را به اشتراک بگذارید. ولی این تنها گام اول است. برای فعالسازی کامل این ذخایر باید ابتدا سیستم نمره شماری را در ذهن خود خنثی کنید. خطای نمره شماری که در آن شما یک ترازی ذهنی از چه کسی بیشتر کار کرده است ایجاد می‌کنید، به این دلیل اتفاق می‌افتد که شما عشق را به عنوان یک معامله می‌بینید و نه یک نعمت. این تفکر سمی هر عملی را از یک هدیه خالص به یک وظیفه تبدیل می کند و شما را از لذت خالص بخشیدن و گرفتن دور می سازد. راه حل در تغییر تمرکز از برابری یعنی اکوالیتی به عدالت یعنی اکویتی نهفته است. یعنی به جای تلاش برای 50-50 بودن در هر وظیفه، شما تلاش می کنید که نیازهای یکدیگر را به اندازه کافی برآورده سازید تا هر دو احساس حمایت و رضایت کنید، حتی اگر این به معنای 70-30 بودن در یک زمان خاص باشد. این تغییر الگو ناگهان حجم عظیمی از انرژی ذهنی شما را آزاد می سازد. اما حتی با این انرژی آزاد شده، یک خطای ذهنی بزرگتر وجود دارد که می تواند کل این سیستم را نابود کند. هنگامی که انرژی عاطفی آزاد می شود، ذهن ناخودآگاه گرایش دارد که این خلأ را با خطای انتظار کامل شدن پر کند. این همان جایی است که فرد انتظار دارد شریکش به یک نیمه گم شده جادویی تبدیل شود که تمام زخمای او را التیام می‌بخشد و تمام حفره‌های درونی او را پر می‌کند.
این بزرگترین دام ذهنی است، زیرا هیچ انسانی چنین قدرتی ندارد و این انتظار ناعادلانه به سرعت شریک عاطفی شما را دچار خستگی و سرخوردگی می‌کند. برای حفظ انرژی آزاد شده باید این باور رو جایگزین کنید: من کامل هستم و تو کامل هستی. ما با هم زندگی خود را غنی‌تر می‌سازیم، ولی برای آنکه بتوانیم این استقلال را به یک نیروی دائمی تبدیل کنیم، باید یک بینش عمیق‌تر از واقعیت به دست آوریم. همانطور که جان گاتمن روانشناس روابط نشان داد، دقیق‌ترین پیشبینی کننده طلاق نه دعواست، بلکه فقدان عزت نفس و تحقیر متقابل است. خاموشی عاطفی و نمره شماری به طور مستقیم به تحقیر ناخودآگاه تبدیل می‌شوند. وقتی شما از یکدیگر حمایت نمی‌کنید یا همدیگر را سرزنش می‌کنید، در واقع در حال تخریب عزت نفس یکدیگر هستید. تنها با تزریق مداوم تحسین و قدردانی شفاف است که این سیستم انرژی را فعال و پایدار می‌توان نگه داشت. این عمل ساده نه تنها انرژی را آزاد می‌کند، بلکه ذهن را برای یک بینش عمیق‌تر آماده می‌سازد. اکنون که ذخایر انرژی فعال شده اند، زمانی است که ظرفیت درک خود را به صورت مطلق افزایش دهیم. بخش چهارم، استقلال مطلق، بینشی فراتر از نیمه گم شده و توهم کامل شدن. بزرگترین چالش در حفظ انرژی جدید و جلوگیری از بازگشت به الگوهای مخرب، خنثی‌سازی توهم کامل شدن است. این توهم ذهن شما را فریب می‌دهد که مسئولیت تمامیت وجودی شما به گردن شریکتان است که این فشار غیر قابل تحمل و نابود کننده است. برای حفظ حس و انرژی جدیدی که به دست آورده اید، باید به یک استقلال مطلق درونی دست یابید. یعنی درک کنید که شما تمام و کمال هستید و دیگری یک افزودن ارزشمند بر زندگی شماست، نه یک قطعه گم شده. این بینش ظرفیت ذهنی شما را بالا میبرد و به شما اجازه میدهد چالش‌ها را به عنوان فرصت‌های رشد مشترک ببینید. ولی برای تضمین این استقلال باید چرخه‌های معیوب ذهنی را در لحظه تولدشان متوقف سازیم. یکی از چرخه‌های معیوب که این استقلال را تهدید می‌کند، بزرگنمایی فاجعه است، جایی که یک مشکل کوچک را به عنوان نشانه پایان رابطه تفسیر می‌کنید. این واکنش افراطی یک خطای شناختی است که ریشه در ناامنی‌های عمیق دارد. ذهن آموزش دیده می‌داند که مشکلات و درگیری‌ها بخشی طبیعی از یک رابطه صمیمی هستند و عدم وجود درگیری به معنای خاموشی و اجتناب است. شما باید این الگو را با عبارت قاطعه این یک مسئله قابل حل است خنثی کنید. این تغییر در چارچوب بندی به جای اینکه انرژی را به سمت وحشت هدایت کند، آن را متمرکز بر عمل و راه حل می‌سازد. ولی برای حفظ این آرامش درونی باید ابزارهای دیگری را نیز فعال کنیم. ابزار کلیدی در مواجهه با چالش‌ها جایگزینی فرض با کنجکاوی است. هنگامی که شریکتان کاری انجام می‌دهد که شما را ناراحت می‌کند، به جای فرض کردن بدترین نیت، از یک سوال باز استفاده کنید. به جای فکر کردن تو عمدن این کار را کردی تا مرا عصبانی کنی، بگویید چه اتفاقی افتاد که این گونه شد؟ یا می‌توانی بیشتر توضیح دهی؟ این عمل ذهن را از قضاوت به درک هدایت می‌کند و کانال‌های ارتباطی را باز نگه می‌دارد. این سطح از کنجکاوی نشان دهنده احترام عمیق به استقلال فکری طرف مقابل است و به طور مستقیم از بازگشت به خطای ذهنخوانی جلوگیری می‌کند. اما برای تثبیت این فرماندهی درونی باید فراتر از گفتگوها به هسته وجودی خود دست پیدا کنیم. حفظ انرژی و بینش جدید شما وابسته به تقویت قلمروی فردی است. شما باید همچنان به دنبال علایق، دوستان و فعالیت‌های شخصی خود باشید که فقط متعلق به شما هستند. اگر تمام هستی شما در قلمرو مشترک با شریکتان خلاصه شود، حس استقلال و جذابیت فردی شما از بین می رود و فشار دوباره بر دوش او خواهد افتاد. این قلمروی فردی منبع انرژی تجدیدپذیر شماست که اجازه نمی‌دهد رابطه شما دچار همجوشی سم می‌شود. همجوشی جایی است که مرزهای دو فرد از بین می‌رود و خستگی مفرط عاطفی را به دنبال دارد. این سطح از بلوغ ذهن شما را برای پذیرش پاسخ نهایی که تمامی این پازل را تکمیل می‌سازد آماده می‌سازد. ولی برای اینکه ذهن شما هرگز به عقب باز نگردد و این حالت را برای همیشه تثبیت نماید، نیاز به یک فرماندهی مطلق است. رمز حفظ این حالت استقلال و انرژی بالا در تمرین مداوم قدردانی نهفته است. قدردانی عمل متضاد سرزنش و نمره شماری است. با تمرکز آگاهانه روی اکت‌ها و ویژگی‌های مثبت شریکتان، شما در واقع مدارهای مغزی مثبت را تقویت می‌کنید و انرژی را به سمت رشد هدایت می‌نمایید.
این کار اجازه نمی‌دهد نواقص کوچک به بزرگنمایی فاجعه تبدیل شوند. این قدردانی باید شفاف، خاص و بیانگر تأثیر آن عمل بر زندگی شما باشد. این فرماندهی برونی و درونی اکنون شما را به آخرین دروازه می‌رساند، دروازه تثبیت ابدی. آیا آماده اید تا کلید نهایی و نفوذ قطعی برای بازگشت ناپذیری ذهن خود را دریافت کنید؟ بخش پنجم، تثبیت ابدی. فرماندهی مطلق صمیمیت و معماری پیوند بازگشت ناپذیر. اکنون به نقطه پایانی این سفر رسیده اید، جایی که تمامی قطعات پازل برای ایجاد یک پیوند عاطفی بازگشت ناپذیر در جای خود قرار می گیرند. کلید نهایی تثبیت انرژی و درک بالایی که به آن دست یافته اید در اصل تعهد مطلق به فرایند نهفته است و نه به نتیجه. این بدان معناست که شما به طور قاطع متعهد می‌شوید که از الگوهای شفاف سازی، همکاری و پذیرش استقلال مطلق پیروی کنید، حتی زمانی که احساس خوبی ندارید یا طرف مقابل واکنش مطلوبی نشان نمی‌دهد. تثبیت در گروه تکرار این اصول است، نه در انتظار یک نتیجه جادویی و آنی. این عمل پیوسته نیروی فرماندهی مطلق شما را بر ذهن فعال می‌سازد. ولی این فرماندهی نهایی یک قانون اساسی دارد که باید درونی شود. قانون اساسی فرماندهی مطلق این است: هیچگاه به خود اجازه ندهید که به دلیل خطای فرد دیگر از مسئولیت خوشبختی و آرامش درونی خود دست بکشید. این یعنی حتی اگر شریکتان به سرزنش یا خاموشی عاطفی بازگردد، شما به الگوی شفاف سازی و همکاری ادامه می دهید. این عمل شما را از تبدیل شدن به قربانی شرایط رها می سازد و به خالق واقعیت تبدیل می کند. این همان نقطه نفوذ قطعی است که شما را در برابر بازگشت به الگوهای مخرب قبلی واکسینه می نماید، زیرا ثبات شما دیگر وابسته به رفتار دیگران نیست، بلکه وابسته به تعهد شما به اصول درونیتان است. اما این ثبات یک مهر موم نهایی نیز طلب می کند. مهر موم نهایی تثبیت در انتخاب آگاهانه عشق در لحظات تاریک است. عشق واقعی نه یک احساس پرشور، بلکه یک انتخاب آگاهانه است که هر روز صبح و در هر لحظه بحران تمدید می شود. این انتخاب شما را از دام انتظار شور دائمی رها می کند و قدرت را به دست عقل و اراده شما می دهد. این همان چیزی است که روانشناسی رابطه آن را عمل متعهدانه می نامد. با انجام این عمل متعهدانه است که شما از مرحله عاشق شدن به مرحله عمیق‌تر ماندن در عشق گذر می کنید و در واقع سیستم عصبی خود را برای یک پیوند عاطفی بالغ و پایدار برنامه ریزی می کنید. اینجاست که درک می کنید کلید نهایی همیشه در دستان شما بوده است. حقیقت این است که شما نمی توانید عشق را نابود کنید، بلکه تنها می توانید فرایندهای نگهدارنده آن را متوقف سازید. 5 خطای روانشناسی مورد بحث در این کتاب همگی فرایندهایی برای توقف نگهداری بودند. وقتی شما شفاف سازی، همکاری و استقلال را به فرایندهای اصلی خود تبدیل می کنید، در واقع دارید یک محیط زیست ذهنی ایجاد می کنید که عشق در آن نه تنها زنده می ماند، بلکه به صورت مطلق رشد می کند. این محیط زیست جایی است که ذهنخوانی، سرزنش، نمره شماری و وابستگی دیگر نمی توانند در آن ریشه بدوانند. اکنون شما تمامی کدهای خاموش کننده را خنثی کرده و فرماندهی کامل را به دست گرفته اید. کلید نهایی و نفوذ قطعی برای تثبیت انرژی و درک بالا در این جمله خلاصه می شود: اجازه دهید که امروز بهترین نسخه شما در رابطه تان باشد. با هر عمل کوچک از شفاف سازی، همکاری و قدردانی، شما نه تنها رابطه خود را تغییر می دهید، بلکه سیم کشی مغزی خود را همیشه بازنویسی می کنید. از این لحظه به بعد بازگشت به الگوهای مخرب یک انتخاب آگاهانه است و نه یک سرنوشت ناگزیر. ذهن شما اکنون بیدار است و مسیر را برای آرامش مطلق و صمیمیت ابدی پیدا کرده است. فرماندهیتان مبارک باشد. سلام به همگی، خیلی خوش اومدید. امروز میخوایم بریم سراغ یه موضوع خیلی مهم. این که چطور میشه که حتی بهترین و محکمترین رابطه ها آروم آروم از هم میپاشن بدون اینکه حتی خودمون متوجه بشیم.
انگار یه سری تله‌های روانی نامرئی وجود دارن که عشق رو از درون پوک میکنن. اصلا سوال اصلیت همینه. چرا عشق‌های بزرگ یهو محو میشن؟ میدونید خیلی وقتا پایان یه رابطه با یه دعوای بزرگ و انفجاری نیست. بیشتر شبیه یه فرسایشه. یه جور خوردگی تدریجیه. ولی سوال اینه که چرا؟ چی باعث میشه این اتفاق بیفته؟ جواب دقیقاً توی همین ترک‌های پنهانه. مشکل اصلی اینه که عشق معمولاً به خاطر یه سری خطاهای روانی کوچیک از بین میره که ما اصلا حواسمون نیست داریم انجامشون میدیم. اینا دقیقاً مثل ترک‌های ریز روی یه دیوار میمونن. اولش به چشم نمیان ولی به مرور زمان کل ساختمون رابطه رو سست و ضعیف میکنن. خب بیایید بریم سراغ دسته اول این خطاهای ناشی از انتظار. اینا همشون برمیگردن به اون انتظارات ناگفته‌ای که ما از شریک زندگیمون داریم. چیزایی که هیچ وقت به زبون نمیاریم ولی ته دلمون منتظریم که اونها برآورده‌شون کنن. و این اولین و شاید بگم رایج‌ترین تل است. انتظار ذهنخوانی. یعنی ما انتظار داریم طرف مقابلمون ذهن ما رو بخونه. انگار که یه قدرت ماورایی داره و باید خودش بفهمه ما چی میخوام یا چه حسی داریم. ولی بیایید رو راست باشیم، این یه فرض کاملا ناعادلانه است. واقعا هیچ کس نمیتونه ذهن یه نفر دیگر رو بخونه. این جمله رو احتمالاً هممون شنیدیم یا حتی بهش فکر کردیم. اگه واقعا دوستم داشت، باید خودش میفهمید. راستش شاید در نگاه اول خیلی رمانتیک به نظر بیاد، درسته؟ ولی در واقعیت این جمله ریشه خیلی از سوء تفاهم‌های بزرگه. این طرز فکر در واقع شریک زندگی شما رو توی یه مأموریت غیر ممکن قرار میده که اصلا روحش هم ازش خبر نداره. حالا ببینید عواقبش چیه. این انتظار رنجش به بار میاره. سکوت شما به جای اینکه صمیمیت ایجاد کنه تبدیل میشه به یه منبع درگیری. چون وقتی نیازاتتون رو نمیگید و اونها برآورده نمیشن، شما در واقع دارید طرف مقابلتون رو برای شکست خوردن توی یه امتحانی که اصلا ازش خبر نداشته مجازات میکنید. این واقعا ناعادلانه است. و حالا بریم سراغ خطای بعدی توی همین دسته انتظارات که واقعا یکی از بزرگترین افسانه‌ها توی دنیای روابطه. افسانه کامل شدن. این باور که یه نفر قراره بیاد و مثل یه قطعه پازل شما رو کامل کنه. همون ایده نیمه گم شده. ولی واقعیت اینه که یه رابطه سالم اینجوری کار نمیکنه. یه رابطه سالم زمانی شکل میگیره که دو تا آدم نسبتاً کامل کنار هم قرار میگیرن تا با هم رشد کنن. هدف پیدا کردن کسی برای کامل شدن نیست، بلکه پیدا کردن کسیه که در کنارش رشد کنیم. فکر کردن به این که یه نفر دیگه مسئول خوشبختی ماست، یه فشار وحشتناک و ناعادلانه روی اون آدم میذاره. این طرز فکر منجر به ناامیدی دائمی میشه و از همه مهمتر باعث میشه شما مسئولیت خوشبختی خودتون رو به عهده نگیرید. یادتون باشه این وظیفه شماست که خودتون رو خوشحال کنید، نه هیچ کس دیگه‌ای. خب از دنیای انتظارات که بگذریم میرسیم به دسته دوم خطاهای ناشی از تعامل. اینها اشتباهاتی هستند که توی رفتارها و واکنش‌های روزمره ما اتفاق می‌افتند و مستقیماً پایه‌های رابطه را هدف می‌گیرن. اولین مورد توی این دسته تله سرزنشه. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه مشکلی پیش میاد، اولین واکنش ما اینه که دنبال مقصر بگردیم، نه راه حل. به جای اینکه بپرسیم خب چطور این مشکل رو حل کنیم، میپرسیم تقصیر کی بود؟ این کار خیلی خطرناکه چون شریک زندگی شما رو از یه همتیمی تبدیل به یه رقیب میکنه. دقیقاً سرزنش کردن اون ذهنیت ما در برابر مشکل رو نابود میکنه و به جای ذهنیت من در برابر تو رو میاره. وقتی طرف مقابلتون حس کنه بهش حمله شده، طبیعتاً حالت تدافعی میگیره و در این حالت دیگه خبری از ارتباط و حل مسئله نیست، فقط درگیریه. خطای بعدی خاموشی عاطفیه. این یعنی وقتی با یه حس سخت روبرو میشیم، به جای اینکه در موردش حرف بزنیم، عقب نشینی میکنیم، سکوت میکنیم یا وانمود میکنیم همه چیز خوبه. این رفتار واقعاً یکی از سمی‌ترین رفتارهاست چون ریشه صمیمیت رو خشک میکنه. صمیمیت واقعی از کجا میاد؟ از به اشتراک گذاشتن احساسات واقعی، نه پنهان کردنشون. چون صمیمیت بر پایه آسیب‌پذیری ساخته میشه. وقتی شما احساساتتون رو پنهان میکنید، طرف مقابلتون احساس طرد شدن و سردرگمی میکنه و اینجوری یه ارتباط عمیق تبدیل میشه به یه رابطه سطحی. یادتون باشه
آسیب‌پذیری ضعف نیست. آسیب‌پذیری تنها راه رسیدن به یه ارتباط واقعی و عمیقه. و خطای سوم توی این دسته چیزیه که میشه بهش گفت نمره شماری یا حسابداری عاطفی. یعنی با رابطه مثل یه معامله تجاری رفتار کنیم. دائما حساب کنیم که کی بیشتر محبت کرده، کی بیشتر فداکاری کرده، کی بیشتر کار انجام داده. این دقیقاً نقطه مقابل یه مشارکت عاشقانه است. وقتی شروع می‌کنید به شمردن که من این کارو کردم، تو اون کارو نکردی، کارهای عاشقانه تبدیل میشن به بدهی و تعهد. یه حس دائمی رنجش و بی‌انصافی به وجود میاد. و اون روح بخشندگی که برای عشق حیاتیه با یه حس رقابت و حساب و کتاب جایگزین میشه. این کار رابطه رو از درون میپوسونه. خب تا اینجا کلی از مشکلات و خطاها گفتیم. شاید یکم ناامید کننده به نظر برسه. اما خبر خوب اینه که برای همه این چرخه‌های مخرب راه حل‌های عملی و مشخصی وجود داره. پس بیایید از حالت تشخیص مشکل بریم سراغ راه حل‌ها و ببینیم پادزهر این خطاها چیه. اینجا 3 استراتژی اصلی رو بررسی می‌کنیم برای ساختن یه عشق پایدار و آگاهانه. این در واقع نقشه راه ماست. اینا ابزارهایی هستن که به ما کمک می‌کنن بر این عادت‌های مخرب غلبه کنیم. استراتژی اول، شفاف و آسیب پذیر باشید. قدرت استفاده از جملات من دقیقاً همینجاست. به این مقایسه نگاه کنید. به جای اینکه با اتهام حمله کنید و بگید تو هیچ وقت کمک نمی کنید، میتونید نیازتون رو بیان کنید و بگید من احساس میکنم غرق شدم و به حمایت بیشتری نیاز دارم. میبینید؟ با این کار مکالمه رو از حالت حمله و سرزنش به سمت درک متقابل میبرید. شما دارید در مورد احساس خودتون حرف میزنید، نه اینکه به دیگری برچسب بزنید. استراتژی دوم، همکاری کنید نه سرزنش. این مراحل ساده و عملی به شما کمک میکنه تا از حالت دشمنی با حالت یک تیم متحد در بیایید. اول مشکل رو به عنوان یک چالش مشترک ببینید. بعد بپرسید چطور میتونیم این رو با هم حل کنیم. روی راه حل‌های آینده تمرکز کنید نه اشتباهات گذشته. و مهمتر از همه مسئولیت سهم خودتون رو هر چقدر که کوچیک باشه بپذیرید. این تغییر کوچیک همه چیز رو عوض میکنه. و استراتژی سوم، تمرکز بر ما نه من. سعی کنید آگاهانه از کلمه ما در مکالماتتون استفاده کنید. موفقیت‌های شریک زندگیتون رو به عنوان پیروزی‌های تیمی جشن بگیرید. و از همه مهمتر، اون حساب و کتاب و نمره شماری رو متوقف کنید و شروع کنید به بخشیدن آزادانه. پرورش این ذهنیت تیمی و دور شدن از رقابت اساس یه رابطه بلند مدته. و این خلاصه و جان کلام بحث امروزمونه. یادتون باشه یه رابطه سالم به معنی پیدا کردن یه نیمه گم شده نیست که شما رو کامل کنه، بلکه به این معنیه که 2 آدم کامل آگاهانه انتخاب میکنن که با هم یه چیز جدید و زیبا بسازن. و اجازه بدید با این جمله قدرتمند بحث رو تموم کنیم. عشق قرار است زندگی شما رو بهتر کند، نه اینکه زندگی شما باشد. این یه فکر عمیق برای تأمله. عشق باید به زندگی شما ارزش اضافه کنه، نه اینکه کل هویت شما رو در خودش غرق کنه. از خودتون بپرسید آیا رابطه من زندگیم رو بهتر کرده؟ خیلی ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم این نکات بهتون کمک کنه تا روابطی آگاهانه تر، عمیق تر و پایدارتر بسازید. مراقب خودتون و روابطتون باشید.